عمارت بلدیه تهران در ضلع شمالی میدان توپخانه در سال 1302 با طرح معمار روسی ایرانی نیکولای مارکوف ساخته شد. در این مبحث به 3 بخش از این در حقیقت پروسه خواهم پرداخت. بخش اول شکل‌گیری خود نهاد بلدیه است. بخش دوم به خود ساختمان خواهم پرداخت چه پروسه‌ای باعث شد در نهایت تخریب بشه، و بخش آخر این که بعد از انقلاب شهرداری تهران تصمیم گرفت همین ساختمان تخریب شده بلدیه رضاشاهی رو دوباره بسازه به اسم خانه شهر و اخیراً هم افتتاح شده. یه نگاهی میندازیم به تصاویری از این ساختمانی که ساخته شده و اون رو با تصاویر قدیمی مقایسه خواهیم کرد. نهاد بلدیه میشه گفت یک نهاد مردمی و غیر دولتی بود که در بحبوحه مشروطیت شکل گرفت. در مجلس اول مشروطیت در سال 1286 اولین قوانین بلدیه که 108 ماده بود و بسیار قوانین مترقی هم بودند تصویب شد و در یک کتابچه همون زمان چاپ شد و در اختیار عموم قرار گرفت. من البته یه نسخه از این کتابچه قانون بلدیه رو من دارم. این همونطور که بهتون گفتم یک تعداد قوانین بسیار مترقی بود. توش انجمن بلدی پیش بینی شده بود. انجمن بلدی در حقیقت یک نهادی بود که توسط مردم انتخاب می‌شدند و خود انجمن بلدی با رأی‌گیری در حقیقت کفیل بلدیه رو انتخاب می‌کرد که میشه گفت در حقیقت رئیس بلدیه یا شهردار. در زمان شکل‌گیری مشروطیت و بعد از اون دوره قاجار عملاً میشه گفت که بلدیه آهی در بساط نداشت، به خاطر همین نتونست خیلی تأثیری تو شهرسازی و شهر بگذاره. عمدتاً کار بلدیه در دوره قاجار نظافت شهر و در حقیقت میشه گفت که مسئول روشنایی معابر بود. در سال 1300 وقتی سید ضیاءالدین طباطبایی نخست وزیر دوره کودتا شد، اصلاحات اساسی تو قوانین بلدیه انجام داد و همون زمان هم ساختمان بلدیه تهران کلنگ زنی شد. منتها اتمام ساختمان در زمان نخست وزیر رضا شاه بود که اون موقع رئیس الوزراء بود. رضا شاه بین سال 1302 تا 4 هم سردار سپه بود و هم نخست وزیر. در این زمان رضا شاه سرهنگ کریم آقا بوزرجمهری رو کفیل بلدیه کرد یا رئیس بلدیه کرد و ایشون میشه گفت که اون هویت رضاشاهی تهران متعلق به همین کارهایی است که کریم آقای بوزرجمهری انجام داد. ایشون بین سالهای 1302 تا 1112 شهردار بودند و در نهایت سال 1120 هم با درجه سرلشکری بازنشست شدن. 1331 هم فوت کردن. به همت کریم آقا بوزرجمهری میشه گفت ساختمان بلدیه تکمیل شد و در نهایت ما حالا یه نگاهی میندازیم به نحوه شکلی و تحول این ساختمان. ساختمان بلدیه همونطور که بهتون گفتم در ضلع شمالی میدان توپخانه یا میدان سپه شکل گرفت و این جزء اولین تصاویری است که از این ساختمان موجوده. متعلق به 1301 که ساختمان رو در حال ساخت نشون میده و این تصویر جزء تصاویر اولیه است. احتمالاً 1105 گرفته شده که در حقیقت ساختمان رو به صورت کامل و بدون هیچ در حقیقت الحاقاتی که در دوره‌های بعدی اتفاق افتاده رو نداره. یه نگاهی من میندازم به معماری این ساختمان. تا قبل از اینکه به معماری این ساختمان بپردازم یه مختصر در مورد معمار ساختمان یا آرشیتکت ساختمان یه صحبتی کوتاهی با هم داشته باشیم. نیکولای مارکوف متولد 1882 در تفلیس بود. در مدرسه سن پترزبورگ روسیه معماری خوند و در بحبوحه جنگ جهانی اول وارد ارتش روسیه شد در قفقاز و 1915 هم با ارتش روسیه به ایران اومد. میشه گفت همرزم رضاخان اون دوره و رضاشاه بعدی بود که همین هم باعث شد که درهای بسیاری به روی مارکوف باز شه. بعد از کودتای 1299 میشه گفت مارکوف دیگه عملاً از
ارتش جدا شد و اوایل رضا شاه به صورت معمار مستقل کار میکرد و همون اوایل رضا شاه هم تابعیت ایرانی گرفت و شهروند ایران شد. اون زمان در حقیقت میشه گفت که از دوره مشروطیت تا برآمدن رضا شاه میشه گفت ایران بسیار ناامن بود. به جرأت هم میشه گفت که مارکوف شاید تنها معمار خارجی بود که در ایران حضور داشت. عمده معمارهایی که در خارجی‌هایی که در دوره رضاشاهی اومدن متعلق به پروژه راهن هستن و در نیمه دوم رضاشاهی ما بیشترین معمارها رو داریم. ولی در اون اوایل یعنی بین سالهای 1300 تا 1304 5 معمولا معمار خارجی به زعم من تو ایران به جز مارکوف کسی دیگه ای نبود و اولین ایرانی هایی که در حقیقت خارج از ایران درس خوندن و به ایران اومدن میشه گفت به کریم طاهرزاده بهزاد اشاره کنیم. کریم طاهرزاده بهزاد 1305 به ایران اومد و کارهای درخشانی هم در مشهد انجام داد. به خاطر همین میشه گفت مارکوف جزء معدود معمارهای خارجی بود که اون موقع در ایران بود و به خاطر همین طرح بلدیه هم ایشون طراحی کردن. در چندین منبع به اسم ایشون اشاره شده و بعداً در سال 1303 عمارت البرز یا مدرسه البرز رو طراحی کردن که اولین ساختمان این مدرسه هم در سال 1304 به بهره برداری رسید. معماری عمارت بلدیه تهران میشه گفت پلان و جانمایی فضاها و حجم نوکلاسیکه که من در آینده بیشتر به این مبحث خواهم پرداخت و سبکایی که در دوره رضاشاهی است و به خصوص سبک نوکلاسیک اروپایی چگونه تبدیل شد به سبک ملی ایرانی. ساختمان از یک بخش مرکزی بیرون زده و دو بال شرق غربی تشکیل شده. همینطور که بهتون گفتم این تقسیمات نوکلاسیک انعکاس پلانه. از عناصر این بخش مرکزی که همینطور که بهتون گفتم ما دو بخش شرق غربی داریم، از عناصر مرکزی این بخش مرکزی میتونیم به سنتوری قاجار اشاره کنیم. این سنتوری تزئینی بود و میشه گفت اکثریت ساختمان‌های قاجاری و اوایل رضاشاهی این سنتوری را داشتن. برجک آتش نشانی که یه برجکی بود که میشه گفت همه بلدیه هایی که در دوره رضاشاهی طراحی شدن، ما در دوره رضاشاهی حدوداً 38 تا بلدیه طراحی شد در شهرهای مختلف ایران. اکثریت این برجک آتش نشانی داشتن که یه مأمور اونجا می‌نشست و نگاهی به شهر می‌کرد، هر جا دودی یا آتشی میدید به آتش نشان‌ها اطلاع رسانی می‌کرد. و این هم میشه گفت اولین نسل آتش نشان‌های ایران هستن که جالبی این تصویر اینجاست که تو روماشین آرم و اسم بلدیه تهران اومده که معلوم بود آتش نشانی زیر نظر بلدیه تهران داره کار میکنه. جانپناه ساختمونه که به صورت زیبایی با نرده اجرا شده و یکی از به نظر من تزئینات میشه گفت که زیبای این ساختمون هم همین نرده های جانپناهه. مورد بعدی، این ساختمون سازش هیبریدی بود، به این معنی که همکف سازه سنتی ایرانی داشت، تاقوس بود و طبقه دوم یا میشه گفت طبقه بالای همکف که میشه طبقه اول سازش خرپای چوبی بود. این همکف رو نشون میده که همونطور که بهتون گفتم یک سازه تاقوس سنتی داره. عکسی که از سال 1301 باقی مونده به خوبی این خرپای چوبی رو نشون میده که در حال ساخت هستن که این سقف در حقیقت طبقه اول رو میشه گفت در حال پوشاندن هستن. من یه مختصری در مورد این خرپای چوبی توضیح بدم. خرپا اصولاً یک عنصر وارداتی بود که در دوره میشه گفت ناصری وارد ایران شد. در اوایل دوره قاجار این سقف رو به صورت میشه گفت شیبدار به صورت فرم هشته خودمون اجرا میکردن با چوب و پوششش هم کاهگلی بود. ولی آرام آرام رفته ورق‌های حلبی به خصوص در اوایل رضاشاهی از روسیه و کشورهای دیگه وارد ایران شد و اون آیه‌کاری کاهگل جاش رو به
ورق‌های حلبی داد و در نهایت معروف شد به حتی تا دهه 30 این تکنیک ساختمانی و پوشش سقف رو ما داشتیم و معروف شد به شیروانی‌های حلب کوب که بسیار هم تا حدودی ارزان در می اومدن و با دوام بودن و میشه گفت که خیلی هم استقبال عمومیت پیدا کرد. عنصر بعدی ساختمان بلدیه بادگیره. بادگیر یکی از میشه گفت عنصرهای ثابت ساختمان‌های رضاشاهی است که از دوره قاجار رسید. در تصویر سمت چپ که ساختمان بانک شاهی رو نشون میده، بادگیرهای بانک شاهی هنوز هم این ساختمان موجوده تو میدون توپخونه. یکی از زیباترین عنصرهای میشه گفت که حالا البته تزیینی شده چون کارکرد دیگه نداره، ولی یکی از عنصرهای مهم این ساختمانه. عکس متعلق به نیمه اول دوره رضاشاهی است. اون چیزی که تو این عکس مهمه، هنوز میشه گفت عناصر و تزیینات و المان‌های بلدیه تهران به اوریجینال خودش در حقیقت ارجاع داره میده، چیزی اضافه نشده. ولی در تصویری که از سال نیمه میشه گفت دوم دهه 20 موجوده نشون میده که اون سنتوری قاجاری حذف شده و یک ایوان ستوندار به ورودی مجموعه اضافه شده. عکسی که ملاحظه میکنید به ضمن من باید 1324 گرفته شده باشه، قدیمتر نیست. این زمانی است که بعد از پیروزی جنگ جهانی دوم پرچم‌های نیروهای متفقین رو بالای بلدیه برافراشتند و جشن گرفتند و اینجا نشون میده که سنتوری حذف شده و در نهایت همونطور که بهتون گفتم یک ایوان ستوندار یک طبقه به ورودی مجموعه اضافه شده. این عکس متعلق به دوران ازدواج ولیعهد و فوزیه است که نشون میده میدون توپخونه رو آذین کردن. مهمترین بخش این تصاویری که از این مجموعه، از این دوران 1318 باقی مونده، سردر بلدیه است. این عکس نشون میده که هنوز عوامل الحاقی و یا اون حذفیات اتفاق نیفتاده. پس مشخصه که هنوز سال 1118 هیچ موردی در حقیقت تو نمای بلدیه ما مشاهده نمی کنیم که دخل تصرفی شده باشه. تصویر پایین متعلق به دوره رضاشاهی نشون میده که سردر اوریجینال هست، سنتوری قاجاری هنوز سر جاشه و ساعت هم نصب شده. تصویر دوم متعلق به 1120 نشون میده که سنتوری قاجاری حذف شده و جالبی اینجاست که هنوز ساعت بلدیه رو نصب نکردن. ولی در تصویر سوم که همونطور که بهتون گفتم به احتمال زیاد 1324 باشه، هم ساعت نصب شده و هم ایوان ورودی. من یه توضیح بدم که این اتفاق کی افتاد. به زعم من اتفاق باید، یعنی تغییرات در نمای اون بخش مرکزی بلدیه در سال بین 1320 و 21 باید اتفاق بیفته. اون چیزی که به ما کمک میکنه من این تاریخ رو فکر کنم که خیلی شاید تا حدودی دقیق تره، خاطراتی است که عباس مسعودی از دهه 20 داره. عباس مسعودی میشه گفت بنیانگذار روزنامه اطلاعات و همین دوره که در حقیقت سال 1020 نماینده مجلس بود، بعدا سناتور شد و دهه 50 هم فوت کرد. ایشون در خاطراتشون نوشتن که وقتی رضاشاه داشت از ایران میرفت و ولیعهد داشت میرفت به مجلس و سوگند پادشاهی رو به جا بیاره، مردم خوشحال شدن و در میدونها و معابر عمومی به شادمانی کردن و شاه جوان در بعضی از این نقاط حضور پیدا کرد. یکیشم میدون توپخونه بود و به ابراز احساسات مردم پاسخ داد. به حال مردم خوشحال بودند. کشور توسط نیروهای متفقین اشغال شده بود و شاه جوان هم در حقیقت این کشتی طوفان زده رو دوست داشتن که ببره به یک ساحل امن. البته پشت صحنه آدمای درخشانی بودن مثل محمد علی فروغی، ولی خب مردم عام و کوچه بازار میشه گفت که به شاه نگاه میکردن. و در این پروسه من فکر میکنم که اون سنتوری
قاجاری رو از بالای بلدیه تهران حذف کردن، به خاطر اینکه اگر یک سخنران یا یک شاهی بخواد وایست اونجا و به مردم مثلا ابراز احساس کنه در داخل خود میدونی که هستن، میشه گفت جایی ندارن اینجا پشت بوم بلدیه تهران. یه عکسی از نیمه دوم دهه 20 باقی مونده که این عکس به درستی این گفته من رو در حقیقت میشه گفت اثبات میکنه که چگونه از پشت بوم بلدیه به عنوان یک فضای استفاده میکردن برای ادای احترام به مراسمایی که در داخل میدون انجام میشد. و اینجا شاه رو نشون میده که در بالای پشت بوم ایستاده. اون چیزی که اینجا من توضیحی مختصری هم در مورد این طرح بدم، مشکل این فضای مرکزی بلدیه تهران این بود که واقعا میشه گفت که مارکوف اینا ندیده بود. میدون توپخانه یکی از میدونهای بزرگ شهری تهران دوره رضاشاهی و حتی دوره پهلوی دوم بود و از میدون توپخانه بزرگتر میدون جلالیه بود. البته میدون جلالیه خارج از شهر بود و عمدتاً میدون اسبدوانی بود یا مراسم بسیار بزرگ که بعداً این میدون جلالیه شد پارک فرح، بعد پارک لاله، که ساختمان‌های مثل موزه هنرهای معاصر، موزه فرش هم در همین بخشی البته از سایت میدون جلالیه ساختن. ولی میدون توپخانه به حال یه میدون بسیار مهمی بود و مارکوف اینو در زمان طراحی این ساختمان ندیده بود که ما یک فضای حد وسط می‌خواهیم، یعنی میدون به عنوان یک فضای باز، ساختمان به عنوان یک فضای بسته، ما یک فضای در حقیقت واسط می‌خواهیم که یه جایگاهی برای دولت مردان باشه و ارتباط ساختمان و میدون رو هم نشون بده، که مارکوف اینو ندیده بود و همینطوری بهتون گفتم این مشکلی بود که تا آخر هم نتونستن حلش کنن، چون اون ایوان دو ستونی هم که ساختن به حال ارتفاعش خیلی پایین بود، کوچیک بود. معمولا افرادی هم که اینجا بخوان سخنرانی کنن یا حتی خود شاه بیاد یا افراد دیگه یک تعداد همراه هم دارن که اینجا نمیشستن، یعنی یک فضای بسیار کوچیکی که برای گنجایش این افراد رو نداره. اولین خبرهایی که ما در مورد این ساختمان داریم متعلق به 1333 که شهرداری میگه در حقیقت باید در یک خبر اطلاع رسانی میکنه که تصمیم داره که بره پارک شهر و در اونجا یه ساختمونی بسازه و این ساختمون هم بعداً ساختمون قدیمی میدون توپخانه رو بعداً تصمیم بگیرن که یا بفروشن یا در حقیقت واگذار کنن به مصارف عمومی از جمله پارکینگ. در خبر 1335 شهرداری تصمیم میگیره این بخش مرکزی ساختمان که من بهتون گفتم از اولم مشکل داشت و این رو بازسازی کنه و هدفش هم این بود که این ساختمان کوچیک نهاد بلدی بزرگ شده و ما بخش مرکزی رو اول بازسازی کنیم و بعداً در ادامه اون دوبال شرق غربی هم تخریب کنیم و اون رو هم دوباره بسازیم، که این اتفاق میشه گفت در اواخر نیمه اول دهه 30 اتفاق افتاد که شهرداری اون بخش مرکزی رو تخریب کرد و شروع کرد به توسعه دادن اون بخش از ساختمان و یک حجم جدیدی اونجا طراحی کردن. در سال 1338 یک گزارش در روزنامه چاپ شد که 2 سال این ساختمان رو همینجوری نیمه کاره ول کردن عملاً و شهرداری هم پاسخگو نیست و مردم هم اون کسبه هم به حال میگفت که ناراضی هستن. هدف میشه گفت که بزرگترین مشکل شهرداری اون موقع این بود که پول نداشت و در حقیقت میشه گفت آهی در بساط نداشت و برای همینم این ساختش خیلی طولانی شد. ولی در اواخر دهه 30 میشه گفت 1339 این ساخت بخش مرکزی ساختمان تکمیل شد، ولی از اونجایی که بعد شهرداری پول نداشت اون دوبال شرق غربی ساختمان رو هم همینطوری به حالت قدیمی نگه داشتن. سال 1341 شهرداری تصمیم گرفت که ساختمان کافه شهرداری رو میشه گفت تخریب کنه در پارک بلدیه که بعداً شد پارک ولیعهد و حالا هم از پارک دانشجو و یه ساختمان جدیدی اونجا بسازه. این ساختمان هم حالا تو آینده ساختمان قدیمی میدون توپخانه یا میفروشن یا پارکینگش میکنن، که در سال 1141
شهرداری تصمیم میگیره به خاطر بدهی که به بانک مرکزی داشت این ساختمون رو بفروشه به بانک مرکزی و بانک مرکزی هم قرار بود اینجا یه برجی بزنه که این تصمیم هم در حقیقت منتفی شد. شهرداری در سال 1345 از اینجا اسباب کشی کرد، این ساختمون رو خالی کرد، یه بخش خیلی کوچیکی از اداره فنی ساختمان شهرداری اینجا کار میکرد ولی بخش عظیمی از کارمندا رفتن به ساختمان وزارت کشور در میدون ارج. سال 1347 در یک بارندگی شدیدی که اتفاق افتاد در یک شبی، سقف ساختمان فرو ریخت. این ساختمان عملا متروکه بود تا سال 1349 که کسبه اعتراض کردن. در نهایت شهرداری تصمیم گرفت این ساختمان رو تخریب کنه و یک کارگر نیگونبخت هم زیر آوار فوت کرد. مدتی به عنوان فضای سبز بود زمین عمارت قدیمی بلدیه و بعداً پارکینگ کردن در دهه 50. شهرداری تهران بعد از انقلاب تصمیم گرفت این ساختمان رو قدیمی رو دوباره سر همون مکان اولیه‌اش بسازه. یه نگاهی بندازیم به تصویر قدیمی و جدید این ساختمان و یک بررسی بکنیم ببینیم در حین بازسازی این ساختمان چه عواملی رو دیدن و چه عواملی رو ندیدن. تصویر بالا متعلق به دوره رضاشاهیه. میشه گفت که حدوداً نیمه اول دوره رضاشاهی. تصویر پایینی همین اواخر گرفته شده. این ساختمان اخیراً افتتاح شد به اسم خانه شهر. البته اینجا من نظر شخصی رو دارم میگم، خیلی بحث علمی نیست. من احساس میکنم اون عکس بالا به خاطر تمام عوامل و عناصرش یک روح و زندگی داره که تصویر پایین رو نداره. تصویر پایین یک ساختمانی است که ما ساختیم. دلایلم هم حالا توضیح میدم. با مقایسه تصویر قدیمی و جدید نشون میده که بیرون زدگی ساختمان در بخش مرکزی و در بالهای شرقی و غربی نسبت به ساختمان بازسازی شده خیلی کمتره. ساختمان بازسازی شده خیلی بیشتر به سمت میدون پیشروی داره. سنتوری گاجاری رو حذف کردن. یعنی واقعا ما نمیدونیم اگر شهردار میخواست این ساختمان رو عین به عین حداقل در حیطه نما بسازه، چون پلان‌ها به هر حال متفاوت میشن چون کاربری جدید میخوان، ولی حداقل اون پوسته رو بخواستن نگه دارن باید به اوریجینال عمارت بلدیه وفادار میموندن که در نهایت اون رو وفادار نیستن، چون اوریجینال همونطور که با هم دیدیم اوریجینال این ساختمان سنتوری گاجاری داره که اینجا اون رو پایین در حقیقت نساختن. مورد بعدی برجک آتش‌نشانیه. آتش‌نشانی حذف کردن. در حقیقت این نماد بلدیه های رضاشاهیه. ما حداقل به صورت سمبولیک هم شده باید این نگاه می‌داشتیم و مردم نگاه کنن میگن ساختمون واقعا تمام عناصرش سر جاشه، ولی نمیتونیم با دخل تصرف شخصی این کار رو انجام بدیم. بس در نتیجه برجک آتش‌نشانی هم حذف کردن. ایوان ستوندار که الحاقی این ساختمون همونطور که با هم نگاه کردیم به تصاویر حدوداً، حالا اگر هم قائل نشیم که 1120 تا 21 اتفاق افتاد این الحاقیه، نیمه اول دهه 20 این المان رو اضافه کردن. بس در نتیجه الحاقیه جزء طرح نیست. زیباترین و قشنگترین عنصر این بلدیه رضاشاهی میشه گفت که اون جانپناهی که به صورت نرده اجرا کردن. اولا نشون میده که ساختمان اونجا دیگه نماش تموم میشه و یک نوع زیباشناسی خاص داره که در تصویر بازسازی شده ما اینو نمیبینیم. و از همه مهمتر بادگیرا هستن. بادگیرا هم حذف کردن. بادگیرا اصلا نماد ساختمان های رضاشاهیه. متاسفانه میگم هیچ اطلاعاتی نداریم که بر چه اساسی این ساختمان رو در حقیقت بازسازی کردن و معیار بازسازیشون چی بود. اگر قرار بود اوریجینال رو بسازن که خب خیلی از عناصر رو میشه گفت حذف کردن. به نظر من این خانه شهری که افتتاح شده و به اسم بلدیه رضاشاهی به نظر من یه ساختمانی است که فقط ساختیم، هیچ روح و اون زیباشناسی بلدیه رضاشاهی نداره. من این بلدیه رو رضاشاهی میدونم.
درست از نظر تاریخی قاجاره، یعنی از 1300 تا 1304 که رضا شاه اول سردار سپه بود، بعد همزمان با سردار سپهی نخست وزیر ایران شد و در نهایت پادشاه شد. اصولا قاجار رو کاغذ موجود بود و سبک ساختمان و نوع برخورد با ساختمان میشه گفت ساختمان رضا شاهی. من از این زاویه این ساختمان رو رضا شاهی میدونم. مرسی از اینکه توجه کردید. ممنون از حمایتاتون. این ویدیوهایی که پخش میشه یا در حقیقت متعلق به دوره معماری معاصر ایرانه، بحث اصلی من فعلا در دوره پهلوی اول و دومه. بدون شناخت پهلوی اول دوم ما نمیتونیم 100 سال اخیر معماری معاصر ایران رو بشناسیم، به خصوص بعد از انقلاب رو. و سعی میکنم این، حالا معمولا تو ویدیوها میگم نمیدونم چقدر طول خواهد شد ولی طولانی خواهد بود، به ساختمون ها، به سبک شناسی، به معمارها، به افرادی که در این دوره کار کردن و کمک میکنه برای فهم معماری معاصر، من همه رو خواهم پرداخت. منتها من انگیزه برای ادامه کار دارم. حمایت شما از این کانال یوتیوب باعث میشه که من انگیزم 2 برابر شه. به افرادی که فکر میکنید نیاز دارن، علاقه دارن که حال این کانال ویدیوها رو و این کانال رو معرفی کنید، بسیار ممنون خواهم شد. میبینمتون در ویدیو بعدی. بدرود.